मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे خدا جونم یه کاری پیدا کنم. همه برنامه‌ام هست. وای ببخشید. معذرت میخوام. معذرت. وای چی کار کردین؟ مصاحبم دیر میشه. ببخشید. بازم ازتون معذرت میخوام. شما منو تعقیب میکنید؟ من الان پولی ندارم که بهتون برگردونم. لطفاً فقط 2 روز بهم وقت بدید. دارم دنبال کار میگردم. همین که کار پیدا کردم پولتون رو بهتون پس میدم. قسم میخورم. شما آدرستون رو بدین من یادداشت کنم. اول اینکه من دنبالتون نبودم. و دوم اینکه من اون پولو نمیخوام. چرا نمیخواین؟ باید پولتون رو برگردونم دیگه. قرضه. منم که شما رو نمیشناسم. شما لطفاً آدرستون رو بگید. من پولتون رو میارم. باور کنید. باشه بنویسید. بگید. پلاک شماره 21 خیابان 94. یه لحظه. خوبه. من پولتون رو بهتون برمیگردونم. قول میدم. اشکال نداره. بله. من تو شرکتم. باشه. این که آدرس همینجاست. یعنی اینجا کار میکنه؟ وای حسنا مصاحبه دیر شد. زود باش. خدا رحم کنه. آخه من چی کار کنم؟ هرچی بهش میگم اون که قبول نمیکنه. آبجی منو ببخش. من نمیدونستم. فکر کردم خبر خوشیه. گفتم اگه شیرینی بیارم شوهر خواهر خوشحال میشه. چه میدونستم انقدر ناراحت میشه. تقصیر تو نیست. ببین اون دختر منه. دلم میسوزه. آتیش میگیره. چی بگم به این؟ آبجی منم یه مادرم. میتونم درد تو بفهمم. اما شوهر خواهر رو ببین. همش به فکر اون خواهرزادشه. آره تو درست میگی. فقط به فکر اون خواهرزادشه. اصلا به فکر دخترش نیست. ببین هرچی میخواد بهش میده. اون که پدره. کجا به فکرشه؟ اما تو که مادرشی عزیزم. چی کار کنم؟ چی کار میتونم بکنم؟ بهت میگم. چطور نمیتونی ها؟ چطور نمیتونی کاری کنی؟ من بهت میگم دیگه پول بزرگی قرار بیاد تو خونه زندگیمون. به همه آرزوهامون میرسیم. بهت قول میدم. واقعا؟ آره. اما یه چیزی بهت بگم. چی؟ وقتی پولدار شدی این آبجی تو فراموش نکنی ها. نه فراموش نمی کنم. اما شنیدی که الان چیا که نگفت. ای بابا آبجی جان چی میگی تو؟ اونم پدرشه. دلش میسوزه. تو اصلا نگران نباش. به چی رو بسپار به من. نگران نباش. خیلی لطف میکنی. خیلی. نه بابا چه لطفی. سلامت باشی. میتونم دخترم رو ببینم؟ حالا تو از این شیرینی ها بخور آبجی. دهنتو شیرین کن. زود باش. دهنتو شیرین کن. باشه. حسنا خانم بله میتونین برین داخل. خیلی ممنون. فکر نکنم اون آدمیو که میخوایم پیدا کنم. آقا فکر کنم سمن مناسبه. هم تحصیلاتش خوبه و هم تجربه کاری داره. بفرمایید. شما اینجا هم اومدی؟ ایشون رئیسمونه. آقا علی بفرمایید بشینین. بشینین لطفاً. من رزومتون رو دیدم.
و طبق شرایط کاری ما شما اون معیارهای ما رو نداریم. آقا میدونم، اما من به این کار خیلی نیاز دارم. الان کی به کار نیاز نداره؟ اون افرادی که قبل شما اومدن قابلیتاشون بیشتر از شما هست. میبخشین ما نمیتونیم شما رو انتخاب کنیم. آقا من میدونم، اما من همه درسامو میخونم و به کارا هم خیلی خوب رسیدگی میکنم. فقط بهم یه شانس بدید لطفاً. عذر میخوام خانم، ما این کار رو نمیتونیم انجام بدیم. راستش قبل شما یکی انتخاب شده. ممنون. صبر کنید. بشینید. چی؟ بشین. در مورد حقوق حرف بزنیم. بله. از فردا بیاین سر کار. چشم آقا. اما شما 3 ماه آزمایشی کار میکنید. در صورتی که کارتون خوب باشه شما کارمند دائمی ما میشین. باشه؟ بله آقا، حتما. آقا شفیق، بله آقا. اسمتون چیه؟ حسنا. لطفاً حسنا راهنمایی کنید. چشم آقا. دیگه نیاز نیست کسی رو صدا کنی. کجا میرین آقا؟ باید برم داخل. کیو میخوایم ببینی؟ یکی رو میبینم دیگه. خب واضح بگین کیه؟ ببینم تو چرا انقدر سوال جواب میکنی مرتی که تو مانع من بگی تا میشی؟ بذارم برید داخل. اینو میخوام ببینم. خانم تمنا، ایشون رفتن. چطور رفته؟ الان میبینم. برو اونور. علی خدا رو شکر که پیدات کردم. کاری داشتی؟ یعنی من نمیتونم غیر از کار تو رو ببینم؟ علی میدونم خیلی ازم ناراحتی. چرا ناراحت بشه؟ نمیدونم، اما میدونم ازم ناراحتی. من اصلا تحمل ناراحتی تو ندارم. الان از سر صحنه دارم میام. علی معذرت میخوام، اما چی شده؟ اصلا شام با هم میریم بیرون، اونم از طرف من. لطفاً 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 علی، لطفاً به خاطر من. باشه. بریم. مرسی.
سلام. علیک سلام. چطورین؟ من خوبم. رابعه بهم گفت که امروز مصاحبه داشتین. ببینم چطور گذشت. خوب بود. تو باز اومدی. امروز حالتو میگیرم. مگه چیکار به خاطر کردم؟ همینه که حالتو میگیرم. تو ساکت باش. باز اومدی ها؟ ولش کن. چرا ول کنم؟ مگه من چیکار کردم؟ با نامزدم حرف میزنی بعد میگی چیکار کردم؟ شما با این دیوونه میخواین نامزد چی؟ احمد لطفاً بس کن. بهم لطف کن، تو عاقلی. ازت خواهش میکنم دیگه با من حرف نزن و هیچ وقت سر راهم نیا. نامزدی من و بیلو تعیین شده و من اصلا دوست ندارم به خاطر من مشکلی پیش بیاد. لطفاً دیگه سر راهم نیا. باشه. خیلی ازت ممنونم. چی شده احسان؟ خانم فکر کنم داخل یه اتفاقی افتاده. پلیس اومده. پلیس؟ آره. صداش بزن. سلام خانم. علیک سلام. چی شده اینجا؟ راستش یه نفر اومده بود و به زور خواست بره داخل. منم زنگ زدم پلیس بیاد ببینه چیکار میکنه. دنبال خانم تمنا میگشت. خب دنبال کی میگشت؟ خانم تمنا که بازیگر جدید هست دنبال اون میگشت. فکر کنم فنش بود. با یه عکس توی روزنامه اومده بود دنبالش. فکر کنم دنبال اون میگشت. آره. همونقدر که ازت پرسیده میشه جواب بده، فهمیدی؟ بله خانم. درو باز کن. دختر من زندگی منه، اون تمام هستی من. لجبازی شما زندگی دخترتون رو نابود کرد. مگه تقصیر منه که اون عاشق شده؟ چرا فراموش میکنی که اون ازدواج کرده؟ من نمیخوام دخترم با کسی ازدواج کنه که تو قلبش یکی دیگه است. از دخترم دور باش. شما که ما رو دور کردین. آخه چرا با من این کارو کردی؟ ببخشید این طرفدارام. اشکال نداره. این رستوران مورد علاقته. یادته اولین بار من آورده بودی اینجا؟ آره. تو هم یادته؟ علی من اون روز اصلا فراموش نمی کنم. مینا میخوام یه حرف خیلی مهمی رو بهت بگم. حرف مهم؟ چی هست؟ حرفم اینه که من خیلی ببخشی رافع. الو؟ بله؟ بی خیال رافع. تو جدی میگی؟ نه. آها خوبه، من کاملا خوبم. آره معلومه که خوبم. باشه. نه باشه فعلا. خداحافظ. این رافع اینقدر به فکرمه که نگو.
میپرسید خوبم یا نه، ناراحت هستم یا نه. بی خیال، میخواستی چیزی بگی؟ مینا، منم میخواستم راجع به همین چیزا باهات صحبت کنم. یه لحظه. رافع، شاید حرف مهمی باشه، ببخشید. بی خیال رافع. آره من کاملا خوبم. نه واقعا. خدای من رافع، نه داری شوخی میکنی. باشه من بهت زنگ میزنم. علی دیدی مامان، من که گفتم آبجی حسنا خیلی زرنگه، کار خوبی پیدا میکنه. حقوق چقدره؟ آخه اینم سواله که تو میپرسی؟ وا، مگه عیبی داره؟ بذار بفهمیم، نشه که مثل تو یه منشی ساده بشه و وقتشو همینجوری هدر بده. دخترم خالت راست میگه. بگو چقدر حقوق میگیری؟ راستش بهم گفتن برای شروع 30,000 تاست، اما قرار شد وقتی جا افتادم بشه 50,000 تا. 50,000 تا؟ قطعی؟ حالا اون یعنی چی؟ منظورم اینه که هنوز کامل قبول نشدم. 3 ماه آزمایشی کار میکنم، شرکت کارمو میبینه، اگه راضی بودن حقوقم میشه 50,000 تا. آها، پس با جون و دلت کار کن، همیشه اینجور کارا گیرت نمیاد، نه آبجی؟ آره. مامان قربونت برم، بیلوی من اومد، بیا دهنتو شیرین کن. حسنا یه کار خیلی خوب پیدا کرده. میخوام باهات حرف بزنم. حالا بعدن حرف بزن، حالا بیا از این شیرینی بخور، بیا. شیرینی نمیخوام، من دارم بهت میگم همین هفته نامزدی من و حسنا رو بگیری. ها؟ این دیگه چه حرفیه؟ دختر تازه کار پیدا کرده. مامان دارم بهت میگم همین هفته نامزد بشیم و 2 ماه دیگه عقد بشیم. اونقدرام هزینه نداره. چیزی میل دارین؟ چای، قهوه میل دارین؟ نه خیلی ممنونم. ببینید خانم، مجرمتونم اومد. راستی خانم، یه چیزی رو نفهمیدم. این تو شرکتتون خیلی سر و صدا کرد و مشکل ایجاد کرد. شما چجوری ایشون رو آزاد کردینش؟ جناب سرگرد، ممکنه یه سوء تفاهمی پیش اومده باشه و البته میدونین که بخششم کار خیلی خوبیه. کاملا درست میگین. و تو به ضمانت این خانم آزاد شدی. اگه دوباره همچین کاری بکنی مدت طولانی اونجا میمونی. فهمیدی؟ حالا میتونیم مرخص بشیم؟ آره حتما. راستی خانم، این هی در مورد خانم تمنا میپرسید. اگه میخواین به خانم تمنا خبر بدم. نه شما چرا به زحمت بیفتین؟ من خودم بهش خبر میدم و آره دیگه مشکلی ایجاد نمیکنه. حالا با اجازهتون. به سلامت. خیلی ممنونم بابت همکاریتون. خواهش میکنم، وظیفه است. بریم عبدالقادر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. علی، چی شده؟
اونجوری که از رستوران اومدی بیرون، الانم که اصلا با هم حرف نمیزنی. چی شده؟ هیچی. هیچی. واسه همه چی فقط یه جواب داری. هیچی. رسیدیم، پیاده شیم. نه خیر، تا وقتی به من نگی چی شده من از جام تکون نمیخورم. من که گفتم هیچی نیست. که اینطور؟ پس جون منو قسم بخور که هیچی نیست. نگاه من میدونستم یه چیزی هست که ناراحتت کرده. لطفاً بگو. چرا میخوای بدونی؟ مگه بین من و تو چه رابطه‌ای هست که اینقدر نگرانی؟ بگو، جواب بده. دیدی؟ میدونستم هیچی برای گفتن نداری. واسه همین دیگه به این چیزا فکر نکن. فهمیدی؟ علی، به چی فکر میکنی؟ چایت سرد شد، بخور. به چی فکر میکنم؟ به این فکر میکنم که نمیتونیم به حسنا این ظلمو بکنیم. یعنی چی؟ چه ظلمی؟ همین ظلمو میگم دیگه، که مجبورش کنیم با اون پسره سبک و احمق ازدواج کنه. آفرین بهت. حسنا که خواهرزادته، خوب بهش فکر میکنی، ولی اصلا به فکر دخترت نبودی. وقتی با اون عبدالقادر زورگو نامزدش کردی، یادت میاد؟ من دیگه نمیخوام اسم مینا رو بشنوم. مینا برای من مرده. چرا نمیخوای بشنوی؟ دشمنش بمیره. اون چرا بمیره؟ اون دخترمونه. اگه اون اشتباه رو نمی کردی الان دخترمون پیشمون بود. چقدر بهت گفتم؟ بهت گفتم اسمشو جلوی من نیار. خوبه، من دیگه اسمشو جلوت نمیارم. اما چی؟ اینکه اجازه بدی که حسنا ازدواج کنه. به داداش ماجد و آبجی شمیم خیلی مدیونی. مگه چه عیبی داره؟ میدونم اگه فامیل خودت بودن که یه بارم فکر نمی کردی. بس دیگه شایسته. بس دیگه؟ اگه اینقدر که به فکر غریبه هستی، به همون اندازه به فکر دخترت بودی؟ میدونم الان دخترم پیشم بود. فقط یه تصمیم باعث شد دخترمون از ما جدا شه. حرف میزنه. بس دیگه، قهوه‌تو بخور. اگه به من بود که زهر میخوردم. ای خدا منو بکش. تو کی هستی؟ اول تو بگو کی هستی و چرا من کلانتری کشیدی بیرون؟ اول من پرسیدم ازت. تمنا رو چطور میشناسی؟ من تمنایی نمیشناسم. پس چرا اومدی اونجا و دعوا رو انداختی؟ من دنبال نامزدم مینا اومده بودم. از خونش فرار کرده اومده اینجا. نامزد؟ آره، از کوچیکی نامزدم بوده. اوه، من گفتم که الان فهمیدم. خیلی خوب، پس من اگه تو رو پیشش ببرم چی؟ پس هر چی بگی همونو انجام میدم. من بلوچم، رو حرفم هستم خانوم. باشه، من پیشش میبرمت، اما به یه شرط. هر چی بگم همونو انجام میدم. همه شرطاتو قبول دارم، فقط یه بار منو پیش اون مینا ببر. خوبه، میبرمت، حتما میبرم. فقط باید یه خورده منتظر باشی. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکله دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟
اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. به این فکر میکنم که نمیتونیم به حسنا این ظلمو بکنیم. چه ظلمی؟ همین ظلمو میگم دیگه، که مجبورش کنیم با اون پسره سبک و احمق ازدواج کنه. ازدواج حسنا و بیلو رو میگی؟ اگه فامیلای خودت بودن اصلا بهش فکرم نمی کردی. بس دیگه شایسته. تو بس کن. مامان دارم بهت میگم همین هفته نامزد بشیم و 2 ماه دیگه عقد. قشنگ نمیافته. از اون زاویه نورش بگیر. خوب نیست. من چرا اینجوری میافتم؟ اینجوری خوبه. نه خوب نمیافته. نه تو دوباره اومدی اینجا؟ مینا، تو میشناسیش؟ خیلی هم خوب. اگه یه بار دیگه به این خونه بیای قلم باهاتون خودم میشکنم. چی میگی واسه خودت؟ میبینی علی؟ تمنا، علی من هر چی که میگم درست میگم. تو اینو نمیشناسی. یه آدم ولگرد و فریب کاره. بسه. من هر چی میگم به خاطر خودت میگم. هر چی زودتر از شرش خلاص بشی برات خوبه، وگرنه نمیتونی سرتو جایی بلند کنی. بس دیگه تمنا، داری بدون فکر حرف میزنی. اون الان مهمون ماه. اگه مشکلیه به من بگو، وگرنه من اینجور بی احترامی ها رو نمیتونم تحمل بکنم. تمنا فهمیدی؟ فهمیدی یا نه؟ ببخشید. من واقعا متاسفم. بگذاریم. من از طرف اون ازتون عذرخواهی میکنم. ببخشید. فعلا. بعد این همه بی احترامی که بهم شد، یه لحظه هم دیگه اینجا وای نمیسم. میرم. ویکی وایسا. ویکی راننده جلوی در وایسا. تو منو کجا آوردی ها؟ این خونمه. ولی تو که گفته بودی منو پیش مینا میبرید. آره دیگه، مینه تو خونه من زندگی میکنه. تو خونه تو؟ راننده حرکت کن. ببین من بعداً همه چی رو کامل برات توضیح میدم، باشه؟ ببین عبدالقادر، اینی که بهت میگم و خوب گوش بده. هر چقدر به خونسردی به حرفای من گوش بدی و بهشون عمل کنی، همونقدر برات خوب میشه. میفهمی که چی میگم؟ آره؟ من میخوام مینه رو از اینجا ورداری و ببری. به هر حال اون امانت توی. نگران نباش، هیچ چیش نمیشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
بس دیگه انی. چرا بس کنم؟ آبروی من رفته. این تمنای تو به همین حس داد که این خونه مال من نیست. این چه حرفیه که میزنی؟ از این حرفا نزن لطفا. مامان چی شده؟ علی چرا اینجوری گریه میکنی؟ چیز خاصی نیست عمه جان. برای تو چیزی نیست. میدونی تمنای این با ویکی خیلی بد رفتاری کرد. اون بیچاره همونجور ساکت بود. شاید فردا ما رو هم از این خونه بیرون بندازه. ما چی کار کنیم؟ این چه حرفیه انی؟ با وجود من هرگز این اتفاق نمیفته. تو که میدونی. خون سرد علی، خون سرد باشه. ظاهرا که همه چی الان همینجوری به نظر میرسه. علی این دختری تازه به دوران رسیده انقدر برات مهم شده که حالا دیگه راحت پیش روت به ما توهین میکنه. واسه انی سوء تفاهم شده. آها الان انی مقصر شده. من ازت این توقع بریم علی. ناامیدم کردی. بریم انی. عمه واقعا اینجوری نیست. عمه عزیزم امروز روز اول کاریته. مواظب خودت باش. اصلا صبر کن، میگم که منم باهات میام میرسونمت. چطوره؟ نه دایی جون بشین. حالت هم اصلا خوب نیست. من خودم میتونم برم، نگران نباش. اتوبوس ها رو پیدا میکنم و اتوبوس هم جلوی شرکت پیاده‌ام میکنه. تو نگران نباش. باشه عزیزم، خدا نگهدارت باشه. چی دارین میگین؟ چیز خاصی نیست. آبجی تو بگو ببینم ماجد چرا امروز اینقدر زود رفت؟ آره میگفت کار مهمی داره. خب آبجی اینو بگو، شما فکراتونو کردین؟ در چه مورد؟ آبجی یا شما خیلی فراموش کارید یا با من اینجور رفتار میکنید. نه آبجی باور کن واقعا نمیفهمم. در مورد چی میگی؟ وای واسه نامزدی بیلو و حسنا میگفتم دیگه. ببین زن داداش، تو صبر کن، من حرف میزنم. ببین آبجی، آخه ما چرا باید مخالف باشیم؟ ما داریم فکر میکنیم به نامزدی نیازی نیست. یعنی چی؟ نکنه تصمیمتون رو عوض کردین؟ نه تصمیممون عوض نکردیم. دارم میگم که به نامزدی چه نیازه؟ آخه الکی هی پول هدر میره. یه دفعه بیان عقد کنن. این که نمیخواد خونه دیگه ای بره. آبجی حرفتون 100% قبوله. خب به من بگین تو همین ماه یه تاریخی مشخص کنم. خودت بهتر میدونی. ببین دختر خجالت کشی. آره خجالت کشی. مبارک شوهر. تو چرا ساکتی؟ یه چیزی بخور. بگو مبارک باشه. اون نونو بده به من. حالا کجا میخوای بری؟ هر جایی برم اینجا نمیمونم. خب چرا؟ چون این خونه توه، نه من. خب من که گفتم ببخشید. ببخشید گفتن خیلی آسونه، اما اون حرفات انقدر منو ناراحت کرد که فکرشم نمیتونی بکنی. باشه، پس به من بگو حداقل چی کار کنم تا تو راضی بشی. هیچی، فقط بذار از اینجا برم.
فقط واسه یه حرف کوچیک همه ی رابطمون رو تموم میکنی؟ واسط کوچیکه؟ کوچیک به نظر میاد؟ تو داری به من این حسو میدی که تو زندگی جایی ندارم. این خونه من نیست و منم حقی ندارم. به من حق بده تمنا. من عصبی شده بودم چون تو به دوست انی توهین کرده بودی. تو اصلا میدونی اون پسر کی بود؟ این همون پسری بود که به بهونه بازیگر شدنم منو به این شهر آورد و اون پسر میخواست منو بی‌آبرو کنه. بیخیال، گفتن این حرف الان چه فایده ای داره؟ یالا گوشیو بردار دیگه. داداش دست درد نکنه. ایول، ممنونم. بده به این. بله، شما؟ من ناهیدم. آها، بگو. تو کجایی؟ اومدم واسه صبونه یه چی بگیرم بخورم. چیه؟ خیلی خوب، همه چی رو ول کن و زود بیا بیرون خونمون. خب چرا؟ مگه تو مینه رو نمیخوای؟ آره، خاطر واسه همین اومده. خوبه، پس همه چی رو ول میکنی و میای باشه؟ 5 دقیقه دیگه مینا میره بیرون. بگیرش رو برای همیشه از اینجا ببرش. بگو میتونی یا نه؟ آره، نگران نباش. الان میام. تو تموم شدی مینا. تمنا کجا داری میری؟ هر جایی که برم ولی دیگه هیچ وقت پیش تو بر نمیگردم. تمنا حالا باید تاوان بی‌آبرو کردن منو بدی. ولم کن. بابا تندتر برو. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.